این علم در درون این دانشمندان ماست. با خراب کردن ساختمان‌ها و کارخانه‌ها ما چه میگن مشکل پیدا نخواهیم کرد، دوباره خواهیم ساخت و با قدرت بیشتری خواهیم ساخت. سعی میکنن در دنیا گسترش بدن اینه که ما به طرف هسته‌ای رفتیم برای اینکه بمب درست کنیم، در صورتی که مقام معظم رهبری اعلام کردن و فتوا دادن که ما به طرف بمب از نظر اعتقادی نمیتونیم بریم. همیشه من اینو گفتم، ما اگر به مغزها و دانشمندانمون تکیه کنیم به این سادگی با تخریب یکی دوتا مسئله رو نمیتونن حل کنن.